سلام بچه ها، چطورین؟ امروز تولد دعوت شدم، بیاین با هم حاضر شیم. قبل از میکاپ گفتم که یکم صورتمو شیف کنم، آبرسانی کنم و شروع کردم به انجام دادن کارهای میکاپ و مثل همیشه بعد از پایان هر مرحله یه عالمه ذوق کردم. دیری بنفش شد، خدا چقدر خوشگل. آموزش این میکاپ خوشگلم براتون یه ویدیو کامل ازش گرفتم که توی ویدیو بعدی پستش میکنم حتما. برای جلو موهامم میخوام اون بابلیس بکشم و گفتم بهتون نشون بدم که دوتا اینجوری هشتی سوسکی جدا کردم. اول یه کوچولو اینجا رو با حرارت گرما میدم، بعد از رو اینطوری اینو میپیچونم و نگه میدارم اینطوری. برای این برم همینطور این قسمتش رو یه کوچولو حرارت میدم که پف وایسه و از رو اینجوری میچرخونم. وای سوختم، آی سوختم. بچه اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنیم تا براتون ویدیوهای بیشتری بسازم. اینجا هم دارم تلاش میکنم که گوشیمو نگه دارم برای که براتون فیلم بگیرم. با چه سختی ها. از عکس‌های پایانی شب چیزی در دسترس نیست، فقط همینا باقی مونده. دوستتون دارم، تو بعدی میبینمتون.